مقام سقی. سلام نقی. سلام. خوب هستی؟ سلام عرض کردیم آقای محمودی. علیک. آقای بیاتی برای پدر بزرگوارشون دنبال یه ویلچر برقی میگشتن. من گفتم که پسرخاله عزیز من قهرمان جهان افتخار علی‌آباد آقای نقی معمولی یه دونه ویلچر برقی برای پدرشون آقای پنجالی معمولی گرفتن. این استفاده هم نکردن، صفر هست، در حد نو هست. الان اومدیم خدمت شما که ببینیم دستور چی میدی. فدای تو بشم من. مگه شما دلال ویلچر برقی هستی؟ آقای بیاتی، معلم زبان مدرسه سلیمانی، آیا امبرلا یادت نیست؟ آیا امبرلا؟ آره که میشناسه بابا، کلی خاطره با هم داشتیم. بله، چکای شما محال یادم بره، اتفاقا سرپنجه سنگینی هم داشتی. ای بابا نقی جان، تو چه چیزایی یادته؟ آخه نیست که زبان انگلیسی فرار بود؟ من هم واسه این که بچه ها یادشون بمونه گاهی گدار یه تنبیه میکردم. خب؟ که چی؟ که زبان انگلیسی رو جدی بگیرم. زبان انگلیسی خیلی فراره. آره. من خودم چک ها بسیار ازشون خوردم. بله خب، چک معلم گله، هرکی نخوره خوله. بله هرکی نخوره خوله، به شرطی که به حق باشه، ناحق نباشه. من چک هایی که خوردم ناحق بود. آرش صالحی، بهش نمره ندادین. روی پیکان شما خط کشید، چکش به من زدین. معتاد شدم. جواد باقری، لوله خودکار ورداش، ما شکرتوش زد پس گردن شما، چکش به من زدین. اونم زندان الان. ابوالفضل لطفی، گفرمون شما رو دزدی کرد، چکش به من زدین. اونم عاقبت به خیر نشد. همین بشر که دوست ندارم اسمش بیارم، اکراه دارم از آوردن اسمش، توپ گلی زد به لباس شما، کچوار شما رو گلی کرد، چکش به من زدین. بله، چکای زیادی به من زدی، همارم یه بار زدی، بعدم زدی، هنوز که هنوزه از همون موقع گوش من صدا میکنه، زنگ میخوره. ای بابا آقا نقی، حالا چه وقت این حرف هاست؟ بله، شما درست میفرمایی. من این صحبت ها رو گذاشته بودم برای پل سرات که خود شما خوشبختانه تشریف آوردین روی پل. ببین نقی جان، شما معلم بنده هستین، عزیز بنده هستین، بزرگ بنده هستین، احترامتون بر من واجب آقای امبرلا، ولی این رو داشته باشین، این پل برای شما این پل سراد میمونه، این همون میمونه. این ور پل، این ور خط برای شما جهنمه، اون ور خط برای شما بهشته. شما اگه این خط رو رد کنین، بلغزی، تکون بخوری، سقوط کردی پایین، افتادی پایین. ای خواهر جان بگین دیگه، آقای معمولی ما برای امر خیر مزاحم شدیم. خواهرم این ور برای شما هیچ امر خیری وجود نداره، هر چی از شره. به عنوان مثال عرض میکنم، اگر برگشتن به شما گفتن این ور یه ویلچر برقی دارن میدن، نظری هم دارن میدن، شما برین همون ویلچر دستی رو دست بگیرین، این ور اون ور بکنین، سمت ما نیاد. مثال دیگری عرض میکنم که قشنگ ملتفت بشین. اگه برگشتن گفتن آقای بیاتی تمام عمرش به یه قرص زیرزبونی بنده، این قرص نخوره فوت میشه، خدایی نکرده، و اگر اون قرص سر کوچه ما داروخونه داشت، شما سمت ما نیاید. داداش هره دست بگیریم بندازین تو ماشین، برداریم ببرین بابل، بیمارستان بابل، سمت ما نگرینش. 30 سال پیش ما یه اشتباهی کردیم نقی جان، تازه اون موقع رسم بود معلم و شاگردان رو تنبیه میکردن. اصلا میدونی چیه؟ بیا من یه چند تا ماش بکنم که تا دلخورید از بین بره. سمت ما نمیری، از این خط جلوتر نمیری. باید چی جان؟ نقی بعده بابا. آقا جان بیا، همون وری که من به تو چک زدم، تو هم 30-40 تا چک به من بزن، تو خیالت راحت شد، دلت خنک شد. ای داداش این حرفا چه قباحت داره؟ بله قباحت داره، زشته. فردایی برمیگره میگن آقا یه قهرمان جهان یه چهره فرنگی رو گرفته زیر شکل لگد. این درست نیست. اونم برای چی؟ برای یه ویلچر. آبجیا رو دست بگیر، قشنگ سوزنان تخم شکن، برین به سمت بهش. شب بخیر. بریم بریم داداش، انگار زن قطعیه. بریم داداش، والا از خداشون هم باشه با ما وصلت میکنن. بی بریم داداش، بی بریم، بی بریم داداش. بوری بوری آقا بیه، چی چی بیه داداش بیا. بعده آقا نه، آقای بیاتی، آقای بیاتی، آقای بیاتی، آقای بیاتی، ببخشید این پسر خاله من تصادف کرده، خود کچخور شده. ببخشید شما به بزرگواری خودتون ببخشید. دل کنه حرفش رو. حدیتو بشم من. آقای لیا بیو داری آقای. شما هد فامیل هستی، بزرگ ما هستی، این رفتار درست بود؟
مردی معلم زبان سابق تو بود. این چه طرز برخورده؟ این چه طرز صحبته؟ میفرماید هر کس کلمه به من بیاموزد تا آخر اون مرا بنده خود ساخته. آقای بیاتی که جای خود داره. من چند تا سوال از تو میکنم. اگه درست جواب بدی من نوکر خود شما میشم. خانه‌زاد در خونه نوکری میکنم من. یک، شما بالای پل چیکار میکنی؟ بالای پل که من داشتم رد میشدم بیام اون ور خط. دو، چرا همیشه اون ور خطی؟ چرا سمت من نیست؟ آقا اشتباه نشه، من اصلا با اینا نبودم. سه، دستگل دست تو چیکار میکنه؟ دستگلی که بیاتی داد دست من دیگه، مگه نه دیگه. چهار، شیرنی دست تو چیکار میکنه؟ پنج، شما چه کار حسنی که اینا رو ریسه کردی دنبال خودت واشتی آوردی در خونه من؟ من اینا رو ریسه نکردم، تصادفی اینا رو پای پل دیدم. گفتن کجا میری؟ گفتم خونه پسر خالم. گفتم ما میریم خونه نقی معمولی ویلچر خریداری کنیم. ولی شما در بعد به ورود یه چیزی دیگه ای گفتی. چطور میشه که شما عدل اون بر خطی؟ عدل وقتی میای رو پل، اینا هم روی پلن. عدل شیرنی دست شماست. عدل میفهمی که اینا دنبال ویلچر اومدن. عدل میفهمی من ویلچر میفروشم، به جای یه ویلچر دو تا ویلچر آخوان دارم. مگه داریم؟ مگه میشه یه همچین چیز؟ احساس نشو الکی، من توضیح میدم برای تو. من توضیح چی میدی مرد حساب؟ دخترای من به غلط یا به درست به شما میگن عمو. شما چطور این وسط میشی دلال محبت؟ واسه شو خواستگار برمیداری میری؟ من میخوام بدونم که کلمه در قاموس شما، کلمه به اسم حیا، حجب، شرم، خجالت وجود داره یا نداره؟ خاک بر سر. این حرفا چی میزنی؟ چرا بیخود بیخود حرف میزنی تو؟ من جعبه شیرینی خریداری کردم، اومدم میخواستم برسم خدمت آقا خانم. بده ما این جعبه شیرینی. آقا جان، شما کاسبی داری، خونه لاکچری داری، بوتیک لاکچری داری، ماشین گرون قیمت چپ میکنی. شما نباید دلال ویلچر بشی، شما نباید بیفتی دنبال ویلچر فروختن. این رحمان داشته باش شما. نقیه اینو بگو، شما میخوای من قطع رابطه کنی؟ اشکال نداره، من میرم به بهشت خودم که این ور خطه. شما برو به جهنم خودت سوزان سوزان. آخر اجازه بفرما. نه برو، اجازه بفرما. نامه اعمال شما انقدر سیاه که حق انتخاب نداری شما. یعنی به جان دختر خاله، به جان خاله، اگه به خاطر اونا نبود چنان کتکی توی خلوتی به تو میزدم که صدات به عرش اعلا بره. برو دیگه، من تو رو نبینم. برو. حرف آخرت همینه دیگه. حرف آخرم اینی، حرف آخر من حرف بی تربیتیه، حرف بسیار بسیار زشتیه. به حرمت اونا من به تو چیزی نمیگم. شب بخیر. جعبشینی تو انداختی پایین؟ من ننداختم. روی این پل به غیر از تو کس دیگه نیست که. گلو انداختی پایین. من؟ باره؟ میره خواستگاه دختر مردم؟ جواب نمیشنوی؟ تو اونشو ما با تست بدیم؟ آقا بلکن من اعصاب دارم. این جعبشینی رو میکنم تو اونش باره؟ داری میگی آبجی؟ منو مسخره میکنی؟ نه به جان نقی، مسخره چی، خواستگاره دیگه. جلوی این فضولخانه هیچی نگو آبجی. آبجی سارا نگاره هیچی نگی، خبر به گوش فامیل شوهر من میرسه. بابا ای حواسم هست. مردی خجالت نمیکشه، دون از قبل از من شاگرد این بودن تو مدرسه. این بچه منو کشیده زده، الجای پدر منه. آبجی اینا پاشونه بذارن تو این خونه، من یه جوری هرچی تو دهن من اینا رو بار میکنم. تو از نقی هم داری بدتر برخورد میکنی. اینا بی احترامی نکردن که، یه پیشنهادی دادن شما میتونی بگی نه. معلومه که میگم نه، من اصلا جواب اینا رو نمیدم. آقا خجالت نمیکشه، با اون موی رنگ شده اون دندونه مصنوعی حال من به هم میخوره. به موش رنگ کرده و دندوناش مصنوعی نیست. میگم حال من داری به هم میخوره. خیلی خوب اصلا بس بیان حالا، من نمیدونم چرا نیومدن. محبوبشون گفت سر شب میای. فهمی داری گریه میکنی؟ آخ بهبود خدا از تو نگذره. رفتی اون سر دنیا سورس گرفتی، من اینجوری ویلون سیلون خونه مردم کردی.
تو خونه مردم چی فهم؟ اینجا خونه خودته. آبجی جان من تو رو گفته باشم، به نقی هم گفتم، ما به زودی این مسلمان نامسلمان پول ما رو بده، من جا میگیرم از اینجا میرم. اونجور دوره رو نیفتین الان برای من خواستگار پیدا بکنین، خواهی نخواهی چند وقت دیگه من شر کم میکنم. فهمه میخوابونم دهنتا؟ من دوره افتادم واسه تو شوهر پیدا کنم؟ تو عزیز منی، تو خواهر منی، بخوایم من نمیذارم از اینجا بری. من بدون تو به روز میتونم زندگی کنم؟ بابا نکنین، اه بدتر مچاله کردی، بلکه من تا میکنم. یه دقیقه به من گوش بده، اصلا من به بیاتینا کار ندارم، تو چرا باید تنها بمونی؟ اصلا این چه ظلمیه میخوای در حق خودت بکنی؟ آبجی من بعد بهبود زن کی بشم؟ چی چی حرف داری زیر عکس این بزرگوار به من میزنی؟ اه اصلا بعد این خدا بیامرز هیچکی به چش من نمیاد. مردی با اون تیپ، با اون هیکل، با اون چشم ابروی مردونه اینجوری از لندیور خودش پیاده میشد، یه جور انگار رستم از رخش خودش پیاده میشد. همین سایه این عکس فرشته مهربون بالای سر من باشه، من کافیه. آره من کافیه. آبجی گریه میکنی؟ من اصلا چیچی حرفی به تو میزنم دل تو رو خون میکنم؟ غلط کردم اون باشه. ها خنده میکنی؟ تحصیل این قرص هایی که میخورم. آه میدونم. بگو فهمی جان، دارم گوش میدم. میگم اولا من قبول نمی کنم، دوما من کسی قبول نمی کنم، سوما قبول کن هما جان، بعد از بهبود برای من خیلی سخته کسی قبول کنم. آره بخوایی مقایسه کنی خیلی سخته. خیلی سخته. وهمه ولی شرایط خودتم یکم در نظر بگیر. شرایط من چی هست جان؟ بررو ندارم، قد و قامت ندارم، کورم، کچلم. شرایط من الان چیه تو گفتی؟ نه بابا چی؟ من بچه ها رو میگم، بالاخره یه پسر بزرگ داری یه پسر کوچیک داری، هر کسی قبول نمیکنه که. آبجی جان من همین الانم هم خواستگار کم ندارم، همه هم شرایط منو میدونم ولی پا پیش گذاشتن. جان؟ آها جانت بی بلا، همین امروز یکی جلوی راه منو گرفت. کی؟ حالا هر کی مهم نیست. مهم اینه که قشنگ جلوی راه منو گرفت. کجا خوب؟ اونجور با شخصیت، اونجور با کلاس، مدل التماسی قشنگ. خب تعریف کن. مهم نیست حالا. نه اه. چرا مهمه؟ چه گفتن داره آخابجی؟ باشه من جلوی من گرفت، سر رای من گرفت، گفت میتونم یه دقیقه برای امر خیر مصدق اوقات تو بشم؟ مصدق؟ خب؟ بعد آبجی جان منم یک ثانیه اینو پردادم. چرا پردادی؟ یکی دیگه. خب مشکلش چی بود؟ پیره؟ نه خانم پیره، خیلی هم جوونه، دستش به دهنش میرسه، تالام زن نبرده، به اندازه خودش هم کاسبی داره. خب حسابیه. خب بگو حالا مهم. خب مشکل چیه؟ من میشناسمش. آبجی ها میشناسی اصلا میش... برای چی من الان باید به تو بگم؟ گفتن نداره که، وقتی من نظر من منفیه دیگه گفتن چی نه داره؟ نه بگی. نه خانم الان سر زبون میندازی، مدلی خدا رو چی بگی؟ نه میشه به من نگی؟ بگو تو میشناسی خانم، مهم نیست. خب بگو میخوام بدونم کیه. الان مشکل من بهداشه که اگه بفهمی علی‌آباد سر من و اونو خودش خراب بی خود کرده. بهداش بهداش با من. الان شما به من بگو کیه. خانم گفتم که مامان. مامان جانم، مامان اومدم. چی این شنی بفرجم جمع کنم توش از این ور اومد. خب بی توش اومد بی چونه میشه مامان.